به فرزند بودن انسان بعد دیدن خدا باشد؟ نه، حضرت عایشه رضی الله عنها محبوب ترین زنهای پیامبر صلی الله علیه و سلم بودن. بعد اینکه به مدینه هجرت کردند حضرت عایشه فرزنددار نبودند. و یجعل من یشاء عقیما، الله تعالی میگه کسی را الله خواهد عقیم میکنه، بی فرزند میکنه. نه همچون بعد دیدن، همچون یک امتحان، همچون یک ابتلا. فرزنددار بودن فقط همه وقت خوب نیست. یعنی فرزند اگر صالح باشد خوب است. فرزند به خدا از همون روزی تولد و پیدا شویش عذاب کردی، کلام میکنید کلام شد می گپتون گوش نمیکند، نصیحتتون نمیگیرد. اگر شما نصیحت کنید گویا شما آدمی بد در نظرش، نیکی نمیکند به شما. برای چی به کلام کرده؟ بسیار مادرها هستن که مثال میگن که کاش همین توی همین روزت میدونستم در همون ایامی کودکی گلیت مقصد میکشتم تو را یا کی تو را به دنیا نمی آورده. همین خیلی گپا میگن از مجبوریشون، وقتی که بسیار اذیت میکنن فرزنداش. بیچاره ها پیر شده است، فرزندش یا از ملیسه خانه خلاص کردن بیاد الکش هر روز عرق خورده خامیرد. بیچاره پدر و مادر در عذاب و همین فرزند هیچ راحت ندیدن. بنابراین یعنی که فرزند وقتی که الله تعالی نمیتید یگان حکمتشه. روز قیامت میگه شما کی برای چی برای شما فرزند نداد؟ بعد میگید که ها خرسند میشید. بنابراین بنده باید به داد الله تعالی و به خواست الله تعالی راضی شود. اگر شما بی فرزند باشید غمگین نشوید. الله تعالی داد، خوشا به حالتون، تربیت نیک کنید. فرض از الله تعالی فرزندی صالح پرسید. هیچ جگه فرزندی خالی نپرسید. دعاهای پیغمبرای ببینید، رب هب لی من الصالحین، این پروردگار برای من از جمله صالحان نصیب کن. ذریه طیبه، فرزندی پاک ده، فرزندی صالح ده دعا میکردن. بنابراین فرزندی صالح پرسید، داد، خوشا به حالتون. نداد، خوشا به حالتون. ما به خواست الله تعالی راضی هستیم و این از خواست الله تعالی هست. بنابراین غمگین نشید. این عذاب نیست، این غضب نیست، این بد دیدن الله تعالی نیست. این حضرت عایشه مادر مومنان فرزند نداشتند.